استفاده ثمره‌بخش هر قطعه زمین نزد حولگی برای تامین احتیاجات روزگارداری عائله با محصولات آذوقه‌باری از جمله سبزیجات و میوه‌جات خیلی هم مهم باشد. با درک درست این مسئله بانوان خطلان زمین حاصل نهالان پامیدار و بادرینگ و دیگر زراعتی پرورش نموده خویش را بر محل جمع‌آوری نموده در برابر تامین هر روزه اهل خانه‌دان از محصولات تر و تازه باقی مانده برای زمستان گذرانی ذخیره می‌کنند تا در تیر ماه و زمستان پیش آمد به یگان کم و کاستگی از محصول باوری بخش و سرغذایی خود استفاده برند. ساکنین ناحیه وخش خولای دولت پوچو در این سمت کاری خیلی صاحب هنر بوده. هرچی بیشتر با استفاده از فرصت برای فردا یعنی ذخیره برای 2 یا 3 سال آینده آمادگی جدی دیده است. او میگوید باید هر یک کدبانوی خانه‌دان به مقدار کافی مربا، افشرده میوه، نوشابه، شکراب، خورش باقلاجانی و پامیدار و بادرینگ در نمک خوابانده شده تیار کرده به فصل سرما آماده باشد. تا 500 تا میتونم که هر یک سال من از هر نمود محصولاتی که از زمین‌های نزد حولگی خودم محکم میکنم تا 500 تا محکم میکنم هر سال. در نوبت اول آمده با صفت خوب تیار کنه و جای تازه باشد. میوه امی خیلی تازه و آزاده را محکم کنه. با طرز محکم کردنش، طرز تیار کردنش باید که بدونی همون میسته. اینما چند سال همین چیزا را تیار میکنیم یگون چیزی ما ویران نمیشود. این بانک ها که شما میبینید وارینی از نهالای پیش نزد حولگی خودم میباشد که اینا را همش من با بانک های لیتره محکم میکنم و بعد از پامیدار اینا چند نمود محکم میکنم. تمات بعد رنگ کپچ بوری میکنیم. قلمفار، پامیدار، بلگری حسابی همین گرمخانه های نزد حولگی خودم پامیدار اینا همه چیزایی که شما میبینید حاضر همینجا شاهد هستید. همین را با مهنت خودم همین بانکای لیتره که من تیار میکنم از مربا و مبلغ 15 سومون به فروش میبرم یا که بیستفکه ها میگیرن یا که از خانه میبرن یا که بازار میبرن. وابسته به تدبیرهای آمادگی به زمستان گذرانی کارمندان بخش کاربزنان و عائله ناحیه نیز پیوسته با ساکنان واخوری‌ها دایر می‌نمایند تا که بهر خوب پس سر نمودن دوره تیر ماه و زمستانی در پیش ایستاده مقدار معین محصولات آذوقه‌باری را در شکل‌های گوناگون نگاه دارند. در هر یک جماعت طبق نقشه چاره‌بینی‌های تهیه گردیده با زنان و بانوان واخوری می‌گذرانیم و از این برمی‌آید علاقه شهادت اون می‌دهد که بانوان مهنتکش ناحیه وخش صرفه‌کارانه علاقه برای زمستان گذرانی پورا آماده هستند. از تمام محصولاتی که در زمین نزد حولگی خویش دارند آنها را ثمرناک استفاده بردند و برای گذراندن زمستان به پورگی آمادگی خویش رو دیدند. بغیر این چیزهایی که من برای ذخیره کردن زمستان می‌کردم من همین ماشه یگان وقت کردگی نبودم. اینا چخیلی که می‌بینی مردم می‌کردن همین را من حیران می‌موندم که اینا چخیل دانه دانه میشنونن. من امسال این همیش 300 گرم ماشه که همو به من دادن من در یک گرم خانه شنوندم همو 300 گرم ماشه همو را من مجبور شدم که دانه دانه بشنونم. همو 300 گرم که من 15 کیلو موش گرفتگیم. من میرسونم برای 2 ساله من همین موش میرسونم برای که هر نمو دیگه با لوبیا و دیگه چیزا را ذخیره می‌نیم. بعد اینی میرسونم. وقتی که همون کارا کردی فایده شد دیدی بعد هم هوسمند میشه میگویی که به همین کارا بکنم که من هر سال میرم میخریدم. امسال همین من نخریدم. از 300 گرم 15 کیلو که گفتم من چه با میخریدم دستم من چیزی مهنت خودم با تیار مینم. و سیم حاصل من همین گرم خونوندم همین موشه شنوندم. یک بار پامیدار شنوندم گرفتم دیگه بارا بادرینگ شنوندم. همین بادرینگای خمی خدمت. سیم بارا موشه شنوندم. چونین به نظر می رسد که در موسم امسال بانوان شهر و نواحی ولایت فعال ترند زیرا یگان نامگوی محصولات کشاورزی نمانده است که آنها بسته‌بندی خشک و یا ذخیره نکرده باشند. مردم با استفاده از شرایط و امکانات هر وجب زمین خواجگی و یا زمین‌های نزد حولگیشان را استفاده برده برای تامین احتیاجات روزگار خود و پیوندان و سهم گذاشتن در تامین آذوقه‌باری مملکت نیز تلاش می‌ورزند.